استاد جان، یک سوال داشتم درباره زکات. خواستم پرسیدم همین زکات ما میتونیم در مسجدی که ما در همین روسیه هستیم، در مسجدی که جمعه خونی میرویم، در اونجا بسیار محل دومونا تاکید میکند که یعنی رسخودی همین مسجد ما زیاد شده است، خیر بسیار کنید، یعنی با مسجد صدقه کرده میشد که رسخودش زیاد است در این زمستان. یعنی هم زکات زکات مسئله زکات مسئله اختلافی است، آیا با مسجد داده می شود یا نه. مسئله صدقات نافله باشد به یگان خلاف داده می شود، برای مثلا قوی برق، برای آب، برای گرم کردن مسجد، گاز، برای این صرف و خراجات، مثلا پولی پاسبان، پولی فراشه برای دادن. بله، اگر دانید که همین پولا به جاش رسیده میرد دهیتان، لیکن نه از زکات. زکات مسئله اختلافی است. برای زکات فتوا لازم است. زکات کلمه و ابن سبیل دارد، یعنی 8 جایی که الله تعالی زکات را تقسیم کرده است. یکی آن و فی سبیل الله و ابن السبیل. و فی سبیل الله در راه الله. در راه الله مراد از در راه الله چیست؟ در این مسئله خلاف زیاد است و هستند عالم های کم گفتگی هستند که برای آبادانی مسجد هم داده میشد، لیکن قول صحیح داده نمیشد مگرم با یک فتوایی که از جانبی صادر شده باشد که چیزی را رعایت نکند، فقط ترس الله تعالی و علم و امانت داشته باشد، گوید که به فلان مسجد واقعا زکات داده میشد، یعنی به فلان مسجد نامش گرفته در این صورت داده میشد. چون که اصلا کلمه فی سبیل الله غالبا برای پرقوت کردن دولت اسلامی، برای خدمت عسکران و محافظان کشور صرف کرده میشه و به مسجد نه، مگرم مثلا در این منطقه که در آنجا بعضی از راههای زکات نیست و مسجد واقعا احتیاج کلان دارد و مسجد یکی از سببی پیشروی اسلام مردم شده ایستاده است، در این حالت به فتوای یگان عالم به فلان مسجد خاص بعد داده میشه. اصلا نه. یعنی وقتی که ما میگوییم که به فلان جا زکات داده نمیشد، معنای اون نه که یعنی پول را به آنجا خیر کرده نمیشه. مثلا به یک شخص بی دین یا مسلمان نیست عموما، آیا صدقه کرده میشد؟ اگر بای باشد میشد از صدقه نافله، نه از زکات. زکات الله تعالی تقسیم کردگی است، اما صدقه را حواله کردگی است. حتی یک آدم در زمان پیش به شبانه گفت صدقه میکنم که هیچ کسی نبینه، دست راستم صدقه کنه چپم نفهمد، شبانه در تاریکی برآورده صدقه کرد که به دست یک زنی فاحشه صدقه میفراید. بعد مردم سحر گپ میزنن که کسی به یک زنی فاحشه خیر کرده است، غمگین میشد. بعد شب دیگر نیت میکند که این شب صدقه میکنم تا اینکه الله قبول کند. سحر مردم گپ میزنن که کسی به دزد صدقه کرده است. بعد باز غمگین میشد که برای چی صدقه های من قبول نشده ایستاده است، به جایی لازمه نرفته ایستاده است. شب سیوم خیر میکند که پگاهی مردم گپ میزنن که به دست یک بای کسی صدقه داده است. بعد غمگین میشد که به ندای میبیاد، پیامبر صلی الله علیه و سلم نقل کردن، یعنی ندای میبیاد که هر سه صدقات هم قبول شد. زنی فاحشه با نیتی کاری بد و زشت به کوچه برآمده بود، وقتی که به دستش پول آمد بعدش گفت که حاجت ندارد، تعام دارم، پول دارم، گفت و برگشت. گناه نکرد موشم. دزد هم همین خیل، وقتی که به دستش پول آمد گفت که چی در کار حاجتی دزدی، گفته برگشت. پولدار برای او درس عبرت شد که یعنی آدم شبانه در حالتی ندیدن به دیگرها خیر میکرده است. گفته او هم نیتی من بعد صدقه کردن را کرد، بنابراین هر سه صدقات هم قبول شد. گفت بنابراین صدقه اگر غیر زکات باشد به هر کسی که هست جایز است، الا به شخصی که پول از شما میگیرد و عرق می نوشد.
در این حالت یعنی میدونید که همین آدم الکش است، پول پروسس است، پولتون رو میگیرد و حوض عرق مینوشد، برای یاردمی گناه نمیتید برای او. لیکن میدونید که همین آدم نان میخرد، برای فرزنداش طعام میخرد، بله اگرچه کافر هست، اگرچه مثلا مسلمان نیست یا بای هست، فرض کردیم که شرایط خوب دارد، ضرورت میبیاد که به همین صدقه کنید. اجازت است، صدقه نافله درش مفتوح است، درش گشاده است. لیکن زکات الله تعالی به 8 جا تقسیم کرده است. بنابراین ما نمیتونیم از پیش خودمون به هر جایی که الله تعالی نگفته است به آنجا زکات فرمایش دهیم. والله تعالی اعلم. تشکر زیاد استاد عزیز.